طراحی شیپ کلی ابرو به وسیله دیوایدر، ما دهانه کلی دیوایدرمون رو به اندازه مورد نیاز باز میکنیم. مثلا من حدود 7 سانتی متر مثل ابروی بالا این دهانه رو باز میکنم. یه خط صاف میکشیم اول. به اندازه مورد نظر دهانه دیوایدر رو باز کردم. برای کشیدن ابروی سمت راست، ابتدا و انتهای دیوایدر به من نقطه شماره 1 و 3 رو میده. همیشه باید بازوی بزرگتر دیوایدر ما به سمت نقطه 1 باشه، یعنی همون تیغه بینی. بازوی شیاردار دیوایدر همیشه نقطه 2 رو به من نشون میده. از خط فرضیمون به اندازه پهنای ابرو من حدوداً 1 سانتی متر میام بالا و نقطه 2 رو به دست میارم. به همین اندازه میام پایین، نقطه 4 رو به دست میارم. وقتی که دیوایدرم رو برگردونم، یعنی این دفعه 3 تا بازوی نزدیک به همه دیوایدر به سمت نقطه 1 من باشه. نقطه شماره 5 رو به من میده که چند میل از خط فرضی میام پایین تر و اینجا 5 رو پیدا میکنم. برای به دست آوردن نقطه 6 با دیوایدر، 3 تا بازوی دیوایدر رو به اندازه فاصله نقطه بین 2 و 3 باز میکنم. بازوی وسطی دیوایدر به من نقطه 6 رو میده. شش تا نقطه طلایی ابرو رو به وسیله دیوایدر به دست آوردم. حالا با همون قانون قبلی این 6 تا نقطه رو به هم دیگه قرار وصل کنیم. وصل کردن 1 به 2 صاف یا رو به تو، 2 به 3 رو به بیرون یا صاف. برای کشیدن تاج 1 میل داخل 1 میل بیرون 4 به شکل ال انگلیسی. 4 رو به 5 وصل میکنم، 5 رو به 6 وصل میکنم و از 6 میام روی 3. اینم طراحی ابرو.